بسم الله الرحمن الرحیم. بازم به لکچر هشتم مضمون وب پروگرامینگ وانتان خوش آمدید. در لکچر هفتم مضمون وب پروگرامینگ وان ما درباره مایسکیول دیتابیس ها گپ زده بودیم و کانکشن پی اچ پی با مایسکیول گرفته بودیم. امروز در لکچر هشتم میخوایم که با استفاده از همون کانکشن و کود پی اچ پی یک ریکارد را منظوریم است که چی کنیم در دیتابیس مایسکیول انسرت کنیم. how to insert from a PHP file to MySQL database. درست است، درباره ازی گپ میزنیم. خب با ادامه درس پیش قسمی که شما میفهمین ما یک دیتابیس ساخته بودیم. وقتی که با PHP ما ادمن لاگین میشیم دیفالت یوزر ما روت است، پاسورد خالی است. and I'll just press OK. اینجا ما یک دیتابیس ساخته بودیم با نام آنلاین کلاس دی بی و داخلش یک تیبل ساخته بودیم با نام TBL استودی ریکارد. و در اینجا ما یک دمی ریکارد انداخته بودیم که با استفاده از همین اینترفیس پی اچ پی ادمن یک ریکارد انسرت کرده بودیم. با چه شکل که ما می آمدیم اینجا در انسرت تب و یک ریکارد انسرت میکردم. فرضاً میگم که خان ولد ولی یک شماره تلفن و فرضاً میگم که خان@yahoo.com ادرس فرضاً میگم که جلال آباد and افغانستان and gender male. if I press go شما میبینیم که یک insert query فرم میشه، insert query جور میشه و اگر بیاین در بخش براوز شما خواهد دیدین که اینجا ریکارد ما insert شده به این شکل. مگر معمولا شما فکر میکنین که ما اگر یوزر میخواد یک ریکارد انسرت کنه یا از طریق یک فرم دیتا را سابمیت کنه، ما خب برای هر کس این دیتابیس الاو نمیکنیم که بیا و اینجا ریکارد انسرت کنه دیلیت کنه. یا برای یوزری که ما یک وبسایت جور میکنیم، برای یوزری که ما یک سرویس میتیم و ما اجازه نمیتیم که داخل بیاید در دیتابیس ما استراکچر دیتابیس ما را ببینه، سینتکس constraints on database میره update delete کرده بتانه. we do not allow them و هیچ وقت ما اجازه نمیدیم که با اینجا بیای و از این طریق چی را انسرت کنه، دیتا را برای ما انسرت کنه. ما چی باید کنیم؟ این جای restricted است، این فقط ادمین اینجا میتونه یا دیولپر اینجا میتونه که یوزرنیم پاسورد داشته باشه. ما از اینجا از صفحه PHP خود چطور میتونیم که دیتا را انسرت کنیم و او دیتای ما که انسرت میکنیم بیاید در دیتابیس در تیبل ما ذخیره شود. درست است؟ به خاطر از این ما میایم اینجا و برای کلاس امروزی از سر یک فایل جور میکنم، از سر کانکشن میبریم و از سر ریکارد هم انسرت میکنیم. این فایل ما بسته میکنم و میایم در سابلایم تکست قسمی که در کلاس پیش کلاس روز هفتم ما کار کرده بودیم. اینجا ما یک فایل نو اول جور میکنم. I'll just name it as 8 class.php and I'll just press on save button. درست است؟ اینجا میخوایم که کد PHP را داشته باشیم که هم کانکشن بکنه و هم ریکارد از این صفحه برای ما انسرت کنه در دیتابیس مایسکیول، در تیبل دیتابیس مایسکیول ما. خب ما برای حال یک HTML تگ میگیرم تا که همون فلو استراکچر یک وب پیج داشته باشیم. فرضاً اینجا در تایتلش میتونم inserting MySQL DB یک تایتل دادم و اینجا در داخلش در بودی در هر جایی که باشه ما کد پی اچ پی خود نوشته کرده میتونیم میره ما میفهمیم. اگر می پیج خودم ما لود کنم در براوزر let me just load it first localhost 8081 and then name of the project and then name of the file که نیم فایل که ما میول سیو کردیم با نام 8class.php. you will see insert to MySQL DB همی فایل برای ما باز شد. مگم برای حال این فایل خالی است. حالا یه چی میخوایم کنم؟ first of all میخوایم که کد کانکشن با دیتابیس داشته باشم. اول با دیتابیس باید وصل شوم، بعداً با استفاده از همون کانکشن با دیتا را در دیتابیس ذخیره کرده بتونم. خب برای اینکه یک ریویژن هم شما با روز پیشین با کلاس روز پیشین کانکشنش طور میگیریم که ما یک بلاک PHP را جور میکنم به این ترتیب و اینجا توسط فانکشن MySQLi_connect میتونستیم که کانکشن دیتابیس جور کنیم. مگر به این ما باید همون کرنشل پاس کنیم که چی پارامترهایی که پاس میکنیم نام سرور است که در کیس ما چون ورچوال سرور را داریم لوکال هوست است
و دوم که ما برش پاس میکنیم یوزر که در کیس ما روت است، این کیس سنسیتیو است، باید با می شکل نوشته کنیم. سوم پاسورد، در یک پاسورد وریبل ذخیره میکنم که خالی است. و چهارم هم نام دیتابیس ما در دی بی وریبل ذخیره میکنیم که نام دیتابیس ما چی بود. اگر بیایم به پیچ پی مای ادمن، نام دیتابیسی که داریم آنلاین کلاس دی بی است، از اینجا کاپی میکنم و اینجا ذخیره میکنیم و با استفاده از MySQL اندرسکور کانکت میتونیم که کد کانکشن خود به شکل نوشته کنیم که باید اول برش ما هاست را پاس کنیم که هاست ما یا نام سرور ما برای حال لوکال هاست است که دی وریبل انداختیم دلار اف سرور. دوم یوزر را پاس میکنیم، سوم پاسورد را پاس میکنیم و چهارم هم نام دیتابیس خود پاس میکنیم که در وریبل دی بی ما ذخیره کردیم. حالا چک میکنیم که if فرضاً no connection there wasn't any valid connection in $of connection variable. خب اولی کانکشنی که گرفتیم باید یک وریبل ذخیره کنیم. $of con مساوی میشه به کانکشنی که جور میشه دی وریبلی به نام کان ذخیره میشه. اینجا ما چک میکنم که اگر کان وریبل وجود نداشت then that should die فانکشن پی اچ پی است که چی میکنه پروگرام ما را همینجا استاپ میکنه، استاپ اکزیکیوشن استاپ میکنه. و اینجا ما یک یوزر دیفاین ارر نوشته میکنم، فرضاً ما میگم که unable to connect to db. درست است. با ادامه یوزر مسیج خود که یوزر دیفایند است از طرف ما مشکلی که پیش آمده است او کانکشن ارری که وجود داره او را میخوایم نشان بدم که با استفاده از MySQLi underscore connect underscore error این فانکشن ما ارر را گرفته میتونیم. درست است. و اگر کانکشن سکسسفول بود ما نمیخوایم که چیز نشان بدم، از این خاطر ما را خالی میمانم. else پارتش ما چیزی نشان نمیدم به خاطر که هر وقت برای ما بیایه که سکسسفول کانکشن که او را نمیخوایم که ما برای کس نشان بدم. این را رفرش میکنم you will see اگر ارر نبود این MySQL underscore connect underscore error function چیز ریترن نکرد it means the connection is successful. اگر بازم چک میکنین let me با قصدنی را غلط میکنم شما ببینین all error وجود داره and this says unable to connect to db و بعدا همون مسیجی که برای ما میده که unknown host غلط کردیم. اگر درست کنیم so we have a valid connection گرفتیم. حالا چطور میتونیم که از این صفحه ما ریکارد در این دیتابیس در این تیبل مشخصی که با نام stdtbl std ریکارد است اینجا انسرت کنم. for that I have to take a query. ما باید یک کویری را داشته باشیم. شما انسرشن کویری را در SQL خواندین، همون قسم یک SQL انسرشن کویری را ما جور میکنیم. چطور؟ فرضاً ما یک کویری را در یک وریبل نوشته میکنم در شکل string ins query for the insertion query. درست است. کویری انسرشن در وریبل ما نوشته میکنم. کویری انسرشن چطور باشه که ما نوشته میکنیم که insert into بعداً نام تیبل نوشته میکنیم چون با دیتابیس ما وصل هستیم. در داخل دیتابیس میتونه مختلف تیبل ها باشه. در کدام تیبل ما ذخیره میکنیم نام تیبل ما اینجا میگیم. here you can see تیبل نامش وجود داره. اینجا شما کپی کرده میتونین و پیست کرده یا دایرکت نوشته کنین insert into نام تیبل بعداً کالم هایی که میخوایم انسرت کنیم then values keyword and then value هایی که میخوایم پاس کنیم. به شکل کویری خود ما جور میکنیم. خب فرضاً حالی میگم که آیدی را خود ما پاس نمی کنیم اتوماتیکلی جنریت میشه. std name یک کالم است so I'll have to write std name و با همین شکل که وجود داره ما باید با همین شکلی را نوشته کنیم که سنسیتیو است. درست است. دوم کالمی که میخوایم ولیوش نوشته کنم در قوسای اولی کویری نام کالم میایه بعد از values کیورد قوسا که وجود داره اونجا ما ولیو را پاس میکنیم. این سنتکس انسرشن کویری تانه شما یاد دارین. درست است. دیگه stdf name so I'll just say stdf name. سیوم ولیو که میخوایم انسرت کنم فون نمبر است that would be like phone number. چهارم ایمیل است و پنجم هم ادرس به این ترتیب و ششم جندر. این 6 کالم ها میخوایم که انسرت کنم. درست است. حالی نظر به این سیکونس ما باید در ولیوز قوسای ولیوز ولیو را پاس کنیم.
درست است، یا نام کالما شدن و اینجا ویلیو رو پاس میکنم. حالا فرضاً میخوایم که با std name ما یک نام پاس کنم، اینجا در بین سینگل کوتس ما چی را پاس میکنم؟ فرضاً نامی که میخوایم ذخیره کنم جان است، کاما بعدن چی وجود داره؟ اف نیم، برای فادر نیم یک ویلیو پاس میکنم، فرضاً نامی که میخوایم پاس کنم نام پدر خان است، کاما دیگه فون نمبر، آره فون نمبری که میخوایم پاس کنم فرضاً به این شکل یک شماره تلفن است، بعداً کاما ایمیل، فرضاً من نوشته میکنم که john@yahoo.com، کاما ادرس، فرضاً نوشته میکنم که کابل، and then جندر تایپ شما در دیتابیس اینم گرفته بودیم اگر فکرتان باشه. حالا اینجا من هر ویلیو پاس کردن نمیتونم، فقط از لیست ویلیوهایی که اینجا ما دارم در اینم از او پاس کردن میتونم که یا باید میل باشه با همین سپل و یا باید فیمیل باشه. فرضاً میگم که میل باشه، سوال جسه میل و سپل باید دقیق باشه که با این ویلیو اینم میچ شه، اگر نه it will throw as an error. اینجا ببینید ما یک کویری را جور کردیم، we formed a query، insertion query را ما جور کردیم و این همون insertion query است که شما در SQL در مضمون دیتابیس تان خواندین، چیزی اینجا وجود نداره دیگه. درست است؟ این را در شکل string در یک وریبل ذخیره کردیم. ولی این کویری باید رن شوه تا که این ریکارد در دیتابیس ذخیره شوه. تا این کویری رن نشده در PHP اگر ما میخوایم که کویری رن کنیم، ما از یک فانکشن استفاده میکنیم با نام mysqli_query. mysqli_query فانکشن چی کار میکنه؟ کویری SQL برای ما رن میکنه بالا یک کانکشن و کویری SQL که بالا یک کانکشن SQL رن میشه معمولا همون کار انجام میشه. کار چی است که ریکارد باید اینسرت شود در تیبل. این یک شکلی که او داره این است که اول باید بریزی ما کانکشن رو پاس کنیم که ما کانکشن خود جور کرده در وریبل کان انداختیم $کان. دوم کویری که میخوایم بالای کانکشن رن کنیم، چی کاری میخوایم که بالای کانکشن مطلب با دیتابیس که در سرور وجود داره انجام بدیم، او کاری insertion query است و این را ما در وریبل دیگه انداختیم ins query. درست است؟ این mysqli_query فانکشن چی کار میکنه؟ این بالای کانکشن ما این کویری ما را رن میکنه. بالای کانکشن که کویری رن میشه، البته که اگر درست نوشته کرده باشیم insertion صورت میگیره. ببینید ما این را سیو میکنم، میایم این دیتابیس شما ببینین در حال حاضر علی و خان دو ریکارد وجود داره. حالا اگر ما بیایم این پیج خود ریفرش کنم، ریفرش شد. حالا میایم پس این پیج ریفرش میکنم، براوز. So we have a problem. درست است؟ ریکارد انسرت نشد. We'll just see what the problem is. خب این کویری را که ما رن کردیم اینجا ما یک چک میمانم که اگر این کویری سکسسفول رن شده برای ما بگویا، اگر نشده هم برای ما بگویا. So I'll just say if این کویری رن میشه then it should echo me that اصطلاح record inserted by شکل. else اگر نشده بود رن then echo me query error. Let me save it and now refresh it. You will see query error. the query ما error وجود داره. ای که چی و error وجود داره و چی مشکل آمده، I can use the die function or I can just concatenate mysqli_error. هر error که وجود داره در $can then show me the error تا که ما بفهمم که کجا اشتباه کردیم. این را ببینین چی میگه؟ unknown column stdf name میگه در دیتابیس به این شکل به این نام کدام کالم وجود نداره. این چرا؟ SDT به خاطر که اینجا ما اشتباه کردیم. نام کالم ما SDT است و اینجا ما STD نوشته کردیم. حالا یا مجبور هستم که این کالم را رینیم کنم و یا در کد خود بیایم این را درست کنم. از با جای STD SDT را ما باید نوشته کنم. سیو میکنم. حالا ببینین این را ریفرش میکنم. چی میگه؟ ریکارد اینسرتد. حالا بیاین این را ریفرش کنین. شما اینجا مو ریکارد دیده میتونید. درست است؟ حالا یک کار ما کردیم اوی است که ما در داخل پیج مستقیما این کویری را جور کردیم که یک فیکس کویری است. هر بار ویلیو جان، خانی، نمبر و ای کابل و ایمیل میگیره و این را مستقیما رن کردیم.
هر بار که یک نفری را ریفرش میکنه او کانکشن جور میشه، او کویری رن میشه، او ریکارد اینسرت میشه. حالا ما بازی را ریفرش کردم، شما اگر باز میین در تیبلتان امو ریکارد باز اینسرت شده است. اگر بار سیوم یک کسی را ریفرش میکنه یا دو باری را ریفرش میکنه، سه بار ما را ریفرش کردم، حالا اگر شما این تیبلتان میبینین همو ریکارد 3 بار اینسرت میشه. درست است؟ این نباید به یک قسم شود. این باید چی شود؟ ما باید که یک فارم داشته باشیم، از او فارم دیتا را بگیریم که هر بار که یک یوزر فرضاً یک بار جان نوشته میکنه، یک بار خان، یک بار احمد، یک بار محمود و سر یک بटन سیو یا انزرت کلیک میکنه، بعد از او کد رن کویری رن شوه و همون ریکارد مربوطه ایجا انزرت شوه. ریکاردی که یک یوزر ایجا انزرت کرده، نه که فیکس تا کویری هر بار جان و خان انزرت میشه. خب ما فقط براتون نشان دادم شکل ساده ترش که وقتی که کانکشن جور کردیم کویری را چطور جور میکنیم و کویری را چطور رن میکنیم تا که برای ما او ریکارد انزرت کنه. ولی این ویلیو ها که هستن ما ایرا تغییر داده میتونیم. فرضاً اگه اینجا ما ایرا علی احمد میکنم، سیو میکنم و رفرش میکنم، علی احمد ذخیره میشه، مگر ما بار بار میخوایم که از یوزر بگیرم. از این خاطر با این کویری دیتایی که ما پاس میکنیم از یوزر میگیریم. ما پایین میایم اینجا یک کد نوشته میکنم. برای حالی ما این کد کویری که است، کویری را که رن میکنه این را کامنت میکنم تا که رن نشه. ما بار بار پیج ریفرش میکنم تا که بار بار او ریکاردی انسرت نشه. ببینین حالی نمیشه، کامنت کردم. درست است؟ مطلب کویری رن نمیشه. اینجا ما یک فارم جور میکنم و از اون فارم دیتا را میخوایم بگیرم، با این کویری پاس کنم و این کویری همون دیتایی که یوزر انسرت کرده او را برای ما انسرت کنه، نه که یک ریکارد فیکس برای ما انسرت. For that you know how to create a form in HTML. ما زودتر یک فارم HTML اینجا جور میکنم. زیاد در چیش من نمیرم، برای حالی الاینمنت ویگا پایش یا جور کنم. خب من یک کوشش میکنم یک تیبلی را منظم کنم تا که وقت از ما زیاد نگیره. I'll take a table width up to maybe 50% of the whole page and I'll align it to center. داخلش ما یک رو را میگیرم. این کار HTML است، از خاطر یک کمی زودتر میکنم. شما باید بلد هستین چطور تیبل جور میکنین و در بین تیبل element فارم خودم منظم میکنم. So I'll just create a td به خاطر لیبل. فرضاً میگم که student name and then another td. اینجا ما یک input type text میگیرم و نام برش میتونم txt std name. به این شکل امی رو را اگر من چند بار تکرار کنم، copy paste paste paste. این دفعه برای father name و اینجا برای phone number, student email and address و بعداً برای جندر هم میخوایم که یک فیلد داشته باشم student gender. برای حال حاضر فقط یه تکست فیلد میمانم، بعداً این ریدی بٹن کدام میتونیم آیا به خاطر از اینکه کنفیوز نشین همه قسم میمانم. خب برای هر یک تکست فیلد باید جدا جدا نام بدیم تا که توسط همون نام و تکست فیلد شناسایی کنیم و ویلیو مربوطهش بگیریم. تکست فیلد اولی ما std name شد، دومی ما txt stdf name میشه، سومی ما txt std phone number میشه. I'll just make it phone. چهارم txt std email میمانیم، باید دقیق نوشته کنم. و پنجمشم address میمانم، add will be fine. و اخیرشم gender میمانم به این ترتیب. و بعداً در آخر میخوایم که یک بٹن هم داشته باشم. So I'll create a tr and in here ما یک td را میگیرم، در داخل td اول خالی میمانم و در td دوم میایم یک دوتا بٹن جور میکنم. یکیش input type reset باشه تا که فارم ما را ریست کنه و دومم input type submit باشه تا که فارم ما را submit کنه. and value بریزی بٹن میتونم insert record. Let me save it and refresh it.
ببینین به این شکل یک فارم زود کرده جور کردیم. درست است. عالی. ما میگم وقتی که بالای بटन ما کلیک میکنم هر ولیوهایی که اینجا دادیم فرضاً علی، احمد و فون نمبر، ایمیل ادرس، everything، وقتی که بالای انسرت کلیک میکنم همین ریکارد باید اینجا در تیبل در دیتابیس برای ما انسرت شود. درست است. از این فارم دیتا را چطور کلکت میکنیم در پی اچ پی ایرم شما یاد بگیرین. انسرشن شما یاد گرفتین که یک قسم کویری جور میکنیم و این فانکشن این کویری رن میکنه. ولی مهم گپی است که توسط پی اچ پی از این فارم دیتا را ما کلکت کنیم و با کویری بدیم تا که او همون دیتا را انسرت کنه، دیتایی که ما اینجا به اصطلاح سیو کردیم. ببینیم که ریست بटन ما دقیق است. خب وقتی که میخوایم این فارم سابمیت کنیم ما با چند طریقه میتونیم که این فارم سابمیت کنیم به سرور. یک طریقه پست است، یک طریقه گیت است. حالی در فرق از این من میایم و فقط ساده تر براتون یک کار میکنم. در لکچر بعدی باز یارم براتون فرقش میگم که گیت چی کار میکنه، پست چی کار میکنه. اینجا وقتی که از یک فارم ما در پی اچ پی میخوایم دیتا را کلیک کنیم، از این فارم میخوایم دیتا را کلیک کنیم و در سرور ذخیره کنم، اینجا ما یک اتریبیوت فارم استفاده میکنیم با نام متد و متد سابمیشن فارم ما مشخص میکنیم. ای پست بوده میتونه، ای گیت بوده میتونه، ای پوت بوده میتونه، ای دیلیت بوده میتونه، مختلف متد ها وجود داره. برای حال ما فقط پست نوشته میکنم، بعداً فرقش میبینیم. درست است. دیگه اتریبیوت ها را ما استفاده کرده میتونیم. فرضاً اگه اینجا ما بگویم که اکشن اتریبیوت است و دیگه طریقای مختلف وجود داره. ساده ترش امروز کار میکنیم که چی است؟ فقط ما فارم جور کردیم، در فارم ما یعنی تکست فیلد هایی که نیاز داشتیم ما یک دو تا بटन رو جور کردیم. وقتی که میخوایم از این فارم دیتا را به پی اچ پی پست کنم، به پی اچ پی سابمیت کنم، پی اچ پی باید از این فارم دیتا را کلیک کنه. اینجا متدش ما چی ماندیم؟ پست ماندیم. ولی ساب تایپ از این بटन که ما گرفتیم سابمیت است. سابمیت چی میکنه؟ این پیج ما را به سرور پست میکنه. سابمیت بटन این فارم ما را به سرور ایرا ببینید ما که کلیک میکنم یک عمل انجام میشه. اینجا شما ببینید. درست است. این چی میشه؟ این فایل ما پست میشه به سرور و چیزی که در این فارم است اونجا یه پست میکنه. مگم چون حالی ما کلیک نکردیم از این خاطری خالی پس ریدایرکت میشه. درست است. وقتی که ما بیایم این پست سابمیت بटन میزنیم این پیج ما به سرور پست میشه و از سر پیج ریلود میشه. از سر که ریلود میشه شما در شروع از این پیج ببینید ما با چی کردیم؟ کانکشن را جور کردیم. بعد از کانکشن کویری را ما جور کردیم و بعد از کویری که باید این کویری رن میشد او را ما کامنت کردیم. پیش از اینکه کویری را ما نوشته کنم ما میخوایم که از این فارم در این بلاک پی اچ پی از این فارم که جور کردیم دیتا را در وریبل ذخیره کنم ببینم که با درستی ما چطور از این فارم دیتا را در پی اچ پی اول کلیک کردم میتونم و در وریبل انداخته میتونم. وقتی که شما اینجا متد در فارم پست ماندین باز با استفاده از یک سوپر گلوبالی ما براتون گفته بودم پاسانتر میخوانیم $_post میتونین که از این فارم دیتا را کلیک کنین. $_post چی است؟ یک سوپر گلوبال وریبل است. درست است. و در این $_post ما میتونیم که نظر به نامای هر یک تکست فیلد دیتا را کلیک کنیم. قسمی که این تکست فیلد اول ما نامش چی بود؟ txt std name. اینجا اگه ما برش میتونم به این شکل. این چی کار میکنه؟ $_post یک سوپر گلوبالی است که در این پیج آیتمی که الیمنتی که نامش txt std name بود او را اکسس میکنه. حالی چون یک تکست فیلد است یک ولیو ریترن میکنه. ولیوی که ریترن میکنه مورد یک وریبل میگیرم. فرضاً ما میگم که std name is equal to this. حالی ولیو از تکست فیلد میگیره و اینجا برای ما چی میکنه؟ در وریبل میندازه. به خاطر از اینکه ما شور کنفرم کنم که واقعا همه قسم میشه نمیشه ما اینجا این وریبل که ولیو انداختیم رو ایکو میکنم. let me echo $std name و شما ببینیم که چی میشه. این را من ریفرش میکنم. let me continue. فرضاً اینجا ما میمانم علی insert record. اینجا ببینیم از این تکست فیلد وقتی که ما بالای بटन کلیک میکنم این پیج پست میشه و پی اچ پی از این فارم دیتا را کلیک میکنه. این ولیو اول کلیک کردیم دو وریبل انداختیم و وریبل ما پرینت کردیم. این را ببینید شما چیزی که در وریبل است چیزی که اونجا نوشته کرده بود این برای ما پرینت شده. با همین ترتیب کلی ولیو را ما گرفته تا این وریبل انداخته میتونم. فقط یک نه کلی زیاره میگیریم و در مختلف وریبل هم میندازم. به شکل که من میگم که یک وریبل دیگه باشه std f name به خاطر فادر نیم و میگم که با استفاده از سوپر گلوبال $_post txt std f name این نام تکست فیلد ماست
درست است. نام تکست فیلد ما این تکست فیلدی که جور کردیم به خاطر فادر نیم نام شما چی دادیم txt stdf name دلار اندرسکور پست از او ولیو میگیره و دی وریبل برای ما ذخیره میکنه. فقط این قدر است. حالا فرضاً دیگه ولیو میخوایم بگیرم std phone is equal to از کدام تکست فیلد را میگیریم دلار اندرسکور پست تکست فیلد که نامش txt std phone بود از او ولیو میگیریم دی وریبل میندازیم با می ترتیب std email is equal to dollar underscore post تکست فیلد که نامش txt std ایمیل بود از او ولیو میگیریم با می ترتیب std دیگه تکست فیلد برای چی ساختیم ایمیل ادرس add is equal to dollar underscore post txt std address درست است and command دیگه ولیوی که میگیریم از text field as text field gender است so I'll just say dollar of std gender is equal to dollar underscore post and I'll type txt std gender بشکل ولی کلی ولیو ها رو ما گرفته از این فارم توسط PHP دیتا را کلکت کردم ولیوهایش کلکت کردم و در وریبل های PHP انداختم ولی از این وریبل های PHP ما میتونم که دی کویری پاس کنم و این را شما سیمپلی کرده میتونید درست است از با جای نام ما ولیوی که از فارم گرفتیم در این وریبل انداختیم او را پاس میکنم چی راست با نام std name وریبل است از با جای نام پدر ما این وریبلی که در اون نام پدر وجود داره او را پاس میکنم std f name به این ترتیب از با جای شماره تلفن ولیوی که وریبلی که در ولیو تلفن از فارم گرفتیم ذخیره کردیم او را پاس میکنیم std phone درست است نام تکست فیلد نه به این متوجه باشین به خاطر که اینجا دایرکتلی ما از تکست فیلد ولیو گرفتن نمیتونیم ما از تکست فیلد که ولیو میگیریم توسط دلار اندرسکور پست سوپر گلوبال میگیریم و او را ذخیره میکنیم در وریبل PHP اینجا ما نام وریبل PHP را پاس میکنیم درست است ایمیل که ما ذخیره کردیم در کدام وریبل است std ایمیل std ایمیل ادرس که ذخیره کردیم در وریبل std ادرس است dollar of std address و جندر که ذخیره کردیم در std جندر است so I'll just pass std gender that's it حالی یک فیکس کویری نیست یک دینامیک کویری است به خاطر که اینجا فیکس احمد جان محمود وجود نداره به خاطر که اینجا وریبل ها وجود داره و ولیوی هر وریبل هر بار که ما این فارم سابمیت میکنیم انسرت میکنم ولیوی هر وریبل نو از اون فارم برش داده میشه این کویری را که ما تغییر دادیم جور کردیم این کویری را باید رن کنیم و ما پیشتر براتون این کد نوشته کرده بودیم و پس ان کامنت میکنم MySQL اندرسکور کویری چی میکنه کویری رن میکنه این کویری انسرشن که نوشته کردیم بالای کانکشن اگر با درستی رن میشه ای ترو را ریترن میکنه یا ون ریترن میکنه برای ما میگه که ریکارد اینسرتد اگر نمیشه برای ما هر چی ایرر کی بود دور نشان میده حالا فرضاً من را سیو میکنم شما ببینید این را ریفرش میکنم که query error data truncated from column gender at row 1 و به خاطر ازی که ما در جندر وریبل خود چی را انداختیم کدام ولیو را انداختیم مگم اینجا در تایپ جندر ما چی داریم اینم داریم مطلبی هر ولیو نمیتونه بگیره از این خاطر کویری رن نشده ما کی را ریفرش کردم اونجا کویری اتوماتیکلی رن میشه so what I can do که ما رو ایگنور میکنم و یک ریکارد از انسرت میکنم that is که ما فرضاً میگم که یک ریکارد باشه به نام سپینغر فادر نیم عبدالرحیم فرضاً فون نمبر یک شماره تلفن ایمیل spingar@gmail.com فرضاً ادرس شینوار ننگرهار and the gender is male فقط اونجا ما دیتابیس لیول کانسترینت داریم دیتابیس لیول کانسترینت چی میگه که ولیوی که ما با این کالم جندر پاس میکنیم او باید یا میل باشه یا فیمیل دیگه چیزا نمیگیره از این خاطر او ایرر هم بود از این خاطر ما باید فیکس همون قسم نوشته کنیم ولی اگر ما میگم که insert record چی میبینین ریکارد inserted بیاین دیتابیس تان ریفرش کنین
ببینین همون ریکاردی که ما از فارم سابمیت کردیم اگزکتلی همون ریکاردی که برای ما انسرت میشه. فرضاً من یک ریکارد دیگر انسرت میکنم، من میگم که سنا سپوز ولی یک شماره تلفن و یک ایمیل that is sana@yahoo.com and address suppose Kabul, Afghanistan. Gender, let me make it a female. Insert record, you again see record inserted. Refresh your database, you will see the record sana wali و با همون ترتیبی که شما نوشته میکنه. درست است؟ حالا اگر فرضاً شما یک چیزی نوشته میکنید که یک ارر در کویری میآید، فرضاً میگم که علی خان و یک ولیو باشه، اینجا در جندر ما یک ولیو از بجز از میل این فیمیل یک ولیو انتر میکنم، فرضاً میگم که other. درست است؟ حالا ببینید ما که انسرت میکنم you have an error، به خاطر که دیتابیس لیول کانسترینت دیره میگه که در جندر ما بجز از میل این فیمیل دیگه ولیو انداخته نمیتونیم، تایپ یا زیر ما این هم گرفته بودیم، او کویری رن نشد و برای ما میآید که کویری ارر دیتا ترانکیتد، هر ارری که وجود داره میگه که در جندر نمیتونیم ریکارد انسرت کنیم. با این طریقه شما میتونین طریقه بسیار ساده که شما ریکارد انسرت کنین در دیتابیس. درست است؟ شما بالای ازی پرکتس کنین، پرکتستان بالای ازی باید نهایت زیاد قوی باشه، زیاد پرکتس کنین و این یکی از طریقایی است که ما به این شکل براتون اول ساده تر گفتم، بعداً از فارم دیتا را کلیک کردم، بعداً او را باز در کویری جابجا کردم و ران کردم. ما مختلف طریقای دیگه داریم، ما کد اسپلیت میکنیم، ما بار بار کانکشن ایجا نوشته نمیکنیم، میره در جدا فایل میمانیم، کویری را در جدا فایل ران میکنیم، دیتا را جدا فایل میگیریم، باز کنفیوز میشین. از این خاطر که کنفیوز نشین شما بالای کارهایی که ما براتون میکنم، قسمی کار امروز، کار دیروز، این را زیاد پرکتس کنین، مثالای زیادتر بگیرین، شما ویدیو رو بار بار ببینین تا که وقتی که ما پیش میریم باز براتون انشالله که مشکل پیش نمیاد. That's it for today. We'll see you in next class inshallah.